یک جنگ تجاری جدید در حال آغاز شدنه و فعلا پیش‌لرزه‌های اون داره رخ میده. ترامپ بعد از اون که نتونست جایزه نوبل رو بگیره و برنامه‌هاش به هم ریخت، تحت فشار بسیار زیادی از طرف کانون قدرت ترامپ پنتاگون قرار گرفته و باید تمام حجمه خودش رو به سمت چین هدایت کنه. از طرف دیگه کانون قدرت هیلاری سیا سعی میکنه تا میتونه این توان نظامی آمریکا رو در بخش اوکراین و حتی بخش اسرائیل با ایران خلاصه کنه و نذاره جنگ فیزیکی به سمت چین هدایت بشه. در این تحلیل می‌خوایم بررسی کنیم ببینیم شرایطی که امروز درش قرار داریم چقدر نزدیکه که جنگ فیزیکی چین با آمریکا آغاز بشه و جبهه جدید محور شرقی یعنی جبهه چین با آمریکا بتونه تحولات دنیا رو تحت تاثیر قرار بده. پیشنهاد میکنم تا انتها با ما همراه باشید و اگر خوشتون اومد کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو لایک کنید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید و همه عزیزانی که صدای منو در این پلتفرم یا برنامه‌های دیگه میشنون. خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم. میلاد رضایی هستم و اینجا کانال شهر خورشیده. ببینید دوستان، قبل از که حالا تحلیل آغاز کنیم بذارید یه کمی با هم دیگه صحبت داشته باشیم. از زمانی که من تو این چند ساله تحلیل میکنم در کانال توییتر شروع شد، اکانت توییتر شروع شد، بعد تلگرام رسید و بعدم اینجا، همیشه از این تحلیل ها لذت می‌بردم. دلیلش هم اینه که شما وقتی بر اساس قواعد و قوانین خاص دنیا تحلیل می‌کنید، این قوانین هم تغییر می‌کنه و شما اگر بتونید این قوانین رو بشناسید، میتونید آینده رو به راحتی بتونید پیش بینی کنید. نه جادوگری نیست، واقعیته. برخلاف اون دوستان عزیزی که میان میگن ما آینده رو می‌بینیم، ستاره شناسی داریم، آسترولوژی داریم، 99.9% فیک و دروغ، بقیه‌اش هم 1% دیگه‌ش هم میرن کپی میکنن از دست بقیه، از دست تحلیلگرای دیگه. واقعیت اینه که وقتی شما قوانین رو بشناسید اتفاقات قشنگ خودشون نشون میده. برید ببینید پیش از 2 سال پیش در کانال تلگرام و جای دیگه و حداقل 1 سال خورده پیش در کانال همین یوتیوب ما تحلیل داشتیم در مورد قانون‌های قدرت حاضر در آمریکا. اونجا من 2 تا قانون قدرت معرفی کردم چون تا حالا شناخته شده نبود، اسمش خودمون گذاشتیم، هیلاری سیا و ترامپ پنتاگون. گفتم این اسامی بر اساس خروجی‌های این قانون‌های قدرته. اگر فردا خیلی تغییر کرد شاید اسمش هم عوض کنی، ولی واقعیت اینا هست. قانون قدرت هیلاری سیا دنبال جنگ روسیه بود. بایدن جزو این قانون محسوب میشد، اوباما هست جزو رهبرانش محسوب میشه. جبهه اسرائیل بین این 2 تا قانون مشترک حفظ اونها و قانون قدرت ترامپ پنتاگون بیشتر روی محور چین تمرکز داره. یعنی میگه ما باید روسیه اینها رو بذاریم کنار، مستقیم بریم سراغ چین با اولویت اسرائیل. قانون ترامپ هیلاری سیا میگه نه، اول روسیه رو باید بچسبیم، جنگ اوکراین رو به یک سرانجامی برسونیم، روسیه رو تسلیم کنیم با اولویت اسرائیل و بعد بریم سراغ چین. نقطه مشترک این 2 تا قانون قدرت زدن ایرانه در منطقه که ما داریم میبینیم دیگه. و یکی از دلایلی که اینها به ایران حمله کردن این بود که چین رو در معرض فشار زیادی در بخش جاده کریدور راه ابریشم جدید قرار بدن، چون اینها میگفتن ما اگر بتونیم ایران رو تضعیف کنیم و ایران رو تسلیم کنیم، عملاً چین و روسیه از دور خارج میشن. خود چینی‌ها اینا اینو میدونستن، روس‌ها اینو میدونن. حداقل چند سال ما داریم میگیم آقا ایران مرکز درگیری‌های آخر زمانی یا اون جنگ جهانی سوم محسوب میشه. این آخر زمان که میگم از نظر دینی نیست، از نظر ژئوپلیتیکی عرض میکنم. یعنی دوره نظم آمریکایی داره تموم میشه، از بین داره میره و یک نظم جدید داره میاد در منطقه پیاده میشه، در جهان پیاده میشه. و تو این سوالا ما رو مسخره میکردن، میگفتن آقا شما دارین خواب میگی ایران کجا قدرت، ایران کجا مرکز فلان جا است، ایران کجا مثلا نقطه حیاتی دنیا محسوب میشه، هر چی بوده رویا بافی شما توهم دارید. و امروز خود این آقایون دارن این حرفا رو میزنن، این تحلیلگرای غرب‌زده که این مدتی که ما از کریدور صحبت میکردیم چند سال پیش، اینا اصلا میگفتن کریدوری وجود نداره برای ایران، تعریف نشده. و بعد که کریدورها اومد دورش تموم شد، اینها تازه رفتن تو دوره کریدورها، میگفتن ایران رو گول زدن، فریب دادن، فقط میخواستن سیاه‌نمایی کنن. و در تحلیل‌های قبلی عرض کردم، بارها و بارها عرض کردن در سالهای گذشته، زمانی میاد که بین چین و روسیه برای نزدیک شدن به ایران رقابت ایجاد میشه، رقابت‌های خیلی شدید که اینها به ایران نزدیک بشن، بتونن یکیشون از اینها با ایران یه اتحاد فوق استراتژیک ببنده
این چیزی که الان می‌بینید رو بذارید کنار. این در این دولت‌های پزشکیان چیز جلو نرفته. اگه دولت شاهد رئیسی بود و نگاه قبلی حاکم بود، نه نگاه غربگرای کنونی، نگاه استقلالگری قبلی، اینها خودشون رو میکشتن. ولی الان چون این دولت جدید نگاه غربگرا داره، این دوتا میگن آقا ما اگر نظر کم بشیم رو دست میخوریم. بارها تجربهش رو در زمان هستن روحانی خائن دارن دیگه. بگذاریم. اتفاقی که افتاده چیه؟ اینجاست که این جایزه نوبل اینا هم که صحبت کردیم بیشتر جنبه طنز ماجرا داره، یعنی اثرگذاری داره روی روحیه ترامپ، اما این واقعیت نیست. اتفاقی که افتاده اینه که اینها در جبهه ایران، حمله‌ای که اسرائیل به ایران به نیابت از آمریکا کرد و آمریکا همین کاره بود، شکست خوردن. چند ماه سعی کردن بیان که یک دوره محدود زمانی بیان این حمله رو دوباره تکرار کنن. پالس‌های ضعف از ایران به شدت ارسال شد، اما در کنارش رهبری ایران اومد با یک زیرکی بسیار بسیار خاص یک استراتژی جدیدی چید که اگر حمله به ایران انجام میشه، هزینه‌هایی که به دشمن وارد میشه این بار کمر شکنه. این بار دیگه کاری نداره که دشمن گوشمالی بشه، سیلی زده بشه. خیر، این بار میرن برای زدن موجودیت دشمن، حتی اگر قرار باشه هزینه زیادی بدیم. چون این منطقی نیست که ما هر بار که به ما حمله میشه بخوایم یه سیلی بزنیم دوباره بشینیم سر جام. اونها برن نقاط ضعفشون رو بپوشونن، نقاط قوت به دست بیارن، دوباره حمله کنن، ما آسیب بپذیریم، دانشمندامون ترور بشه، نمیدونم فرماندهامون ترور بشه و بعد بخوایم دوباره عملیات وعده صادق انجام بدیم. اصلا منطقی نیست. و اگر همون وعده صادق یک، حالا یک رو بگیم آموزشی بود، دو بگیم آموزشی بود، بعد از دو ادامه میدادن و ضربات سنگین بود، شاید این ضربات ترورها رو ما نداشتیم. حالا به هر حال گذشته دیگه، ما میگیم الخیر فی ما وقع دیگه. الان چه اتفاقی افتاده؟ اینها در مقابل تقابل با ایران نتونستن کار پیش ببرن. دیدن چین هم به شدت داره از ایران حمایت میکنه، دیدگاه‌های داخل چین هم به شدت تغییر کرده. زمانی که موشک‌های ایران در اسرائیل به زمین می‌نشست، مقامات سیاسی چین و روسیه به این نتیجه رسیدن که البته این دو تا کشور نه، کل دنیا، که ایران عزم بسیار جدی داره این که یک هژمونی احیا شده، هژمونی ایران واقعیت داره، این هژمون میتونه از خودش دفاع کنه. با چند قدرت هسته‌ای ظرف 1 سال درگیر شده، پاکستان، آمریکا، اسرائیل و کل ناتو پشت سر اینها بودن. از داخل اتفاقاتی افتاد که هر جای دنیا میافتاد اون کشور تیکه پاره میشد. و بعد از 45 سال حجم و تحریم و نمیدونم جنگ و فلان و بیمان، ایران قلدر وای میسه جواب میده. قلدر که عرض میگم در زمان جواب دادن به دشمن آن، وگرنه اولش ما اینجوری نیستیم، ضربه پذیریم. و میاد پاسخ میده، به خوبی هم پاسخ میده. اینها به این نتیجه رسیدن ایران حذف شدنی نیست. ایران ممکنه ضعیف بشه، اما چیزی به اسم حذف شدن این هژمون وجود نداره واسهشون. و اینها دوست داشتن ایران یک کشور در حد قدرت منطقی یا فرامنطقی باشه، نه هژمون. چه غرب چه شرق. اینو قبلا صحبت کردیم. غربی‌ها که مشخصه، چرا؟ چون دشمن وجودی ما هستن، موجودیت ایران هستن. شرق هم چون میگه آقا به زودی نظم دنیا تغییر میکنه به سمت شرق، حالا جنگ جهانی میشه یا هر چیزی پشت ماجرا هست. ایران اگر هژمون باشه میاد سهم خواهی میکنه، یعنی میاد ایالات متحده محور مقاومت رو سهم خواهی میکنه، ایجاد میکنه و غیر از اون در آفریقا، در آمریکای جنوبی و جاهای دیگه سهم خودش رو میخواد بگیره. این واقعیته. در دنیا برید نگاه کن، نظم قبلی که آمریکایی بود وقتی در جنگ جهانی دوم اینها پیروز شدن با کمک شوروی، جهان دو قسمت شد. شوروی سهم خواهی کرد، گرفت. دوباره بین اینها رقابتی ایجاد شد. اون 4 مرحله‌ای که قبلا گفتم و یادتون هست. مرحله اول جنگ‌های جهانی هست، هژمون‌ها با هم درگیر میشن، تمام. مرحله دوم پیروزهای این جنگ‌های جهانی داخل خودشون رقابت خواهند داشت. مرحله سوم رقابت درونی، هر کی پیروز شده میاد یک نظم جهانی پیاده میکنه، میشه مرحله سوم. مرحله چهارم اینه که مثل الان نظم جهانی اون داره از بین میره، هژمون‌های جدید و مدعی میان بالا و این چرخه دوباره تکرار میشه، یعنی میره سراغ جنگ جهانی بعدی و این چرخه تکرار میشه. الان در این مرحله هستیم، یعنی نظم جهانی داره تمام میشه. شما تو این مرحله است که میتونی هسته بشی، تو این مرحله است که میتونی هژمون رو احیا کنی بدون وجود معذرت میخوام سر خر. چرا؟ چون کشورها و هژمون‌های دیگه نمیخوان یه هژمونی این تو دنیا به وجود بیاد و بخشی از سهم‌ها اینا رو بگیره. اونم یه جایی مثل ایران، یه جایی مثل غرب آسیا یا خاورمیانه که قدیم میگفتن با این منابع انرژی و هرچی هم به شما گفتن انرژی تجدیدپذیر بریزید دور. اینها مال کی؟ انرژی تجدیدپذیر، انرژی هسته‌ای، حتی انرژی ساز، مال زمانی که نظمی در دنیا قرار داره
دنیا حساب کتاب داره، تجارت ها برقرار هست، همه چی قیمت هاش مشخصه، انرژی با هر قیمتی شما تولید کنی یه جای مشتری خودشو داره. اما زمانی که جنگ های جهانی شروع میشه و حالا هر جای منطقه به هم میرزه قطعی قرار پیش بره، اصلا جنگ بین دو تا کشور، دو تا منطقه، دیگه این معادلات صادق نیست. انرژی به درد شما میخوره که ارزان ترین انرژی باشه و چیزی از نفت و گاز ارزان تر نداریم و یکی از دلایل این که میگیم محور شرق پیروزه همینه. و انرژی دنیا الان اینجاست. آمریکا بخشی از نفت و گاز خودش رو میتونه تامین کنه برای منافع داخلی خودش و غیر از اون هیچ. یعنی دیگه بقیه جای دنیا رو نمیتونه ساپورت کنه. برای همین سراغ ونزوئلا رفته و حضور ایران در ونزوئلا جوی این کار گرفته. برای همین اومده تو منطقه ما با گاوهای شیرده داره بازی میکنه. امیدواره که اینجا بتونه ایرانو به قول معروف مهار کنه که ایران نیاد تحرکات تهاجمی داشته باشه و نفت گاز منطقه رو از دست اینها بکشه بیرون، که اتفاقا ایران داره این کارو میکنه و برنامه طولانی مدت داره. و بعداً در یک تحلیل عرض کردم ما وارد یک دوران طلایی خواهیم شد اگر یک سری اتفاقات بیفته که حالا یه تحلیل کاملا مجزا میطلبه. ان شاءالله در زمان خودش با هم دیگه صحبت میکنیم. عذرخواهی هم کنم چند روز ما چند وقت به خاطر درگیر بیماری و نمیدونم مدرسه و گرفتاری و ویروس جدید و بچه‌ها میرن مدرسه ویروس میان، اینا نتونستیم تحلیل بزنیم. یه مقداری زندگی شلوغ شده و هم ریخته است و بعد سر و سامانش بریم ان شاءالله دوباره برگردیم همون جایگاه قبلی. اما اینو میخوام بهتون بگم، همون جوری که قبلا تحلیل کرده بودیم گفتیم ترامپ اگر بیاد قانون قدرت ترامپ پنتاگون میره سراغ چین و بازی هایی که در اوکراین و منطقه هست اینا پیش پرداخت یک قرارداد بزرگ برای جنگ با چینه. باور نمیکردن، مسخره میکردن، میگفتن آقا مگه میشه چین و آمریکا جواب کنن جنگ کنن، اینا اقتصادشون فلان بهمان تو هم گره خورد و فلان. تموم شد تو یه شب یک هشتم بازارهای بیت کوین و ارزهای دیجیتال فروری انداختن گردن ترامپ خدازده که آقا چون جایزه نوبل بهش ندادن این قاطی کردی حرفی زده. نه، بستن طرف 140% روی چین برنامه قدیمی ترامپ بوده. چین هم اومد چیکار کرد؟ مثل آقایون غربگرای تو سر خور ایران که نبود که تو رو خدا مذاکره کنین. این سخنگوی دولت رو ببینین، این فلاکر از صورتش داره میباره، هر جا میرسه آقا تو رو خدا ما رفتیم گفتیم مذاکره کنید نکرده، ما بدبختی، ما بیچاری. چینی‌ها چیکار کردن؟ گفتن آقا ما تحریم میکنیم آمریکا رو. شوخی نیست تا چینی که تا دیروز میگفت آقا ما مثل علف میمونیم، اگه له پا گذاشتن رومون له نمیش، خم میشیم اما نمیشکنیم، له میشیم، دوباره سبز میشیم. این سیاست قدیمیشون رو گذاشتن کنار، اومدن آمریکا رو تحریم کردن و گفتن از ماه دیگه بخشنامه اومده که چین به شدت رصد میکنه شرکت ها و کارخانه هایی که از محصولات خاک‌های مثلا عناصر کمیاب چین استفاده میکنن اینها صادرات به آمریکا نداشته باشن. ببینید اصلا عجیب و غریبه، همه دنیا به هم ریخته. برای یه چیزی مثل چین این کار در حکم اعلام جنگ به آمریکاست. ترامپ اصلا انتظار این حرکت رو نداشت. دیروز یه توییت زده پیام داره خود چینی‌ها دارن این کار میکنن مثل کسی که حالا اشکش داره در میاد. اصلا انتظار نداشت چین این کارو کنه. چی باعث شده چین به این جایی برسه؟ چی باعث شده که روسیه که جرئت نداشت در مقابل آمریکا سر بلند کنه، پهپادهای آمریکایی و اروپایی ناتو در خاک روسیه حریم هوایی روسیه پرواز میکردن، اینها نهایتا میومدن با جنگنده‌اش یه ذره سوخت می‌زدن روی این پهپادها که این مثلا دچار مشکل بشه برگرده. اما کجاست؟ چند سال قبل ایران اومد وقتی کشتی نفتکش ایران رو توقیف کردن، مثلا یونان یا تو مدیترانه توقیف شد، اومدن نفتکش‌های اون کشورها رو یا حالا منافع اون کشورها رو توقیف کرد. اون زمانی که ایران این کارو میکرد چین روسیه داشتن به خودشون میلرزیدن. امروز نفتکش روسیه توقیف شده و روسیه هیچ غلطی نکرده و صحبت از توقیف نفتکش ایران سریعا مقامات ایرانی ریختن واسه جرأت دارین کار کن، ما از خلیج فارس بگیر تا هر نقطه‌ای باشیم میایم کشتی‌هاتون رو میگیریم و چند برابرش رو توقیف میکنیم. و نکته جالب اینجاست آقایونی در ایران سوختن، آتش گرفتن که چرا فرمانده نیرو دریایی اومده این حرف رو زده و اینها سوختن که چرا شما با آمریکا گفتیم میایم کشتی‌هاتو توقیف میکنیم. ببینید اینها چقدر خدازده هستن، چقدر بدبخت و بیچاره هستن. تو دوره‌ای که همه دنیا میدونن در مقابل ترامپ باید بایستن صحبت کنن، این قلدر رو باید جلوش بایستن، اینها هر چیزی میشه میان مسابقه گذاشتن، مسابقه ذلت و خفت گذاشتن. یه عده‌ای از اینها نمیدونم دنبال چی هستن. آقا گرین کارت و مثلا اقامت و هر چیزی هم باشه یه حدی داره دیگه.
هر چیزی بشه مسابقه گذاشتن یه جوری بیان آمریکا رو مثلا راضی کنن. خب بدبخت اون اصلا شما رو نگاه نمیکنه. شما مثل یک سگی میمونید که براش استخون قبلا پرت میکرده و این فکر میکنه دیگه تا ابد وفادار به این صاحبش باید باشه، دوم تکون میده. اونا شما رو ول کردن، یه زمانی احتیاج داشتن دورتون 4 تا استخون پرتاب کردن، تموم شد رفت. هنوز شما دنبال استخونید. بگذاریم از اینه که جنگ تجاری چین و آمریکا شروع شده. ریزشی که در بازارهای ارز دیجیتال هست به علت خروج ارز دیجیتال نیست، به علت بلوکه کردن ارزهای دیجیتال در حسابهایی هست که اینجوری بهتون میگه مثلا شما در بخش‌هایی در صرافی‌ها فعالیت میکنین، احساس میکنین اتفاقاتی داره میفته، سقوط میکنه ارزهای دیجیتال، پولاتون از اون صرافی‌ها میکشید بیرون، در حساب‌های امن نگه میدارید. این اتفاقی است که در دنیا افتاده. نهنگ‌های ارزهای دیجیتال، کسانی که تعداد بسیار زیادی از یک ارزهای دیجیتال دارن، مثلا بیت کوین یا چیزای دیگه، اینها پولهاشون رو کشیدن تو حسابهای خودشون، در کیفولهای خودشون شخصیشون نگهداری کردن و از بازار خارج شدن، معاملاتشون رو بستن، اینجوری بگیم بهتره. و یه دفعه این شوکی وارد شد، ارزهای دیجیتال شروع کرده دچار فروپاشی و بخشی از اینم بابت بازگشت یا حالا جبران کسری بودجه آمریکا هست که اینا رو در جای خودش صحبت می‌کنی. اما خلاصش اینه که این جنگ تجاری که بین چین و آمریکا آغاز شده با تحریم هایی که چین داره انجام میده، چین سعی میکنه فعلا به قول معروف زیاد سفت نگیره، یا تحریم ها رو اعمال میکنه، یه ذره شل میکنه، مثل یک شیر آبی که قطره میذاره آب ازش رد شه که آمریکا تحریک نشه که مستقیم سری وارد درگیری بشه، بلکه آمریکا تو فشار قرار میده که اون تصمیمات اشتباهی بگیره، هم اون نظم اقتصادی خودش، اون نظم پترودلار خودش رو نابود کنه، هم اروپا از آمریکا دور بشه و هم روسیه و چین و ایران به همدیگه نزدیک بشن و همگرایی فوق پیشرفته اتفاق بیفته. و حالا این مباحث هر کدومش یک تحلیل جداگانه داره که من قبلا اینها رو سعی میکردم توی تحلیل بگم، اما دوستان میگن نه این کار نکنید، بذارید هر کدومش تحلیل جدا باشه. جنگ تجاری فعلا آغاز میشه، در کنارش آمریکا نیاز داره جنگ نظامی هم راه بندازه. اینجاست که مسئولان ما باید حواسشون جمع باشه. ببینید شرایط سریع تغییر کرده. اگر تا دیروز من خودم بهتون میگفتم احتمال درگیری اسرائیل با ایران کمه، اسرائیل که میگم یعنی نیروی نیابتی آمریکا که میخواد در مقابل ایران بایسته، اما به نظر میاد با این اتفاقاتی که افتاده آمریکا مجبور بین جبهه اروپا و اوکراین و جبهه ایران و اسرائیل در منطقه ما یکیشو انتخاب کنه، در کنار جنگ تجاری که با چین داره یکی از این جبهه‌های نظامی فعال بشه. اینجاست که به احتمال زیاد اینها میان یه نفتکشی میگیرن، یه کشتی میگیرن که ایران رو امتحان کنن. اگر ایران پاسخ قوی بده و محکم برخورد کنه، کوتاه نیاد، اون احمقای غرب زده که تو سیاستمداران ما اصلا کاری با افراد عادی ندارن، هر کسی ایدئولوژی عقیده‌ای داره دیگه، ما کاری به عقیده مردم که نداریم، که کسی که مسئوله و تاثیرگذاره ما داریم اون نقد میکنیم. اون کسی که غرب زده از با اون تفکر داره میاد، لیبرال میاد، تفکر لیبرالیسم میاد جلو و سعی میکنه کشور جلو ببره، یعنی ما رو میخواد تسلیم غرب کنه. مثلا یه وقتی صحبتی میکنیم کاری به افراد عادی جامعه مثل من و شما نیست، با این افراد کار داریم. اینها اگر نیان پالس منفی نفرستن، حاکمیت اینها رو کنترل کنه، یکی دو تاشو محاکمه کنه، کسی که مسئول اشتباهات گذشته بودن و در بخش نظامیان ما محکم برخورد کنن، مثل سردار تنگسری که صحبت کرد یه عده داخل سوختن. دلیلش اینه که اینجا آمریکا میفهمه که جبهه ایران و اسرائیل شوخی نیست، میره سراغ جبهه اوکراین و اروپایی ها و با روسیه که قرار جنگشون در اروپا گسترده شه و تمام جزوه‌ای که این طول غرب زده هایی که در اروپا هستن، اینها باباشون تو ایران هستن، خودشون بچه‌هاشون اونجا هستن، اینه که این جنگ اگر گسترده شه تمام حساب‌های اینا مسدود میشه، تمام پرونده هاشون ممکنه لو بره. اینها خودشون رو میفرستن جبهه‌های جنگ، اینجوری نیست که پرونده ول کنن در بره، از این خبرا نیست. برید اوکراین رو ببینید، چند تا ایرانی فرستادن تو جبهه جنگ، رسانه‌ای نشد. اگر رسانه‌ای میشد خیلی اتفاقات خاص میافتاد، یه عده رسانه‌ایش نکردن. جاهای دیگه هم همینه. اگر ایران محکم بایسته و بخواد کاملا در مقابل آمریکا قد علم کنه، مطمئن باشون میره سراغ جبهه اوکراین و جنگ در کل اروپا گسترش پیدا میکنه. دوباره تکرار میکنم، تحلیل های ما تحلیل های زمانی کوتاه مدت شاملش میشه، اما کلا بر اساس تحلیل های تمدنیه. تحلیل های تمدنی 6 ماه 1 سال مثل یک لحظه داخلش میمونه. وقتی ما صحبت کنیم تو یک بازه چند ماهه هست.
دوستان انتظار یک هفته 10 روز نداشته باشن. ممکنه توی هفته رخ بده، ولی کلا بازار رو داشته باشید. وقتی میگیم آقا این اتفاق داره میفته، یا مثلا میگیم در میان مدت این اتفاق میفته، یعنی 2-3 سال آینده. در کوتاه مدت ظرف 1 سال تا 2 سال آینده تو این بازه. ببینید بازهای تمدنی با بازهای تحلیلی عادی فرق میکنه. خلاص اروپا درگیر جنگ میشه، بازارهای مالی به هم میریزن، یک قحطی در بخش زیادی از دنیا پیدا میشه. اینجاست که باید ببینیم سرنوشت جنگ ونزوئلا با آمریکا، این درگیری‌ها به کجا میره. اگر آمریکا عقب نشینی کنه، ونزوئلا تهاجمی خواهد شد، یه سری مناطق رو میگیره، پاناما به خطر میفته. اگر آمریکا بخواد جلو بیاد جنگ آغاز کنه، تو یک باتلاق مانندی گیر میفته. یعنی الان مردم ونزوئلا توسط بعضی از مستشاران خاص آموزش حالت بسیج گونه دیدن و این شبکه‌های فارسی زمان می‌بینید که دارن میسوزن میترکن. دلیلش همینه، چون اونجا آموزش دیدن که مردم به صورت بسیجی بیان. این بسیج نه بسیج ما، بسیج ونزوئلاست، مثلا بر اساس فرهنگ ونزوئلاست، نه فرهنگ ما، فرهنگ اسلامی ما، نه فرهنگ تمدنی اون کشور. میان بالا درگیر میشن. اون چیزی که در کوبا و قبلا جای دیگه آمریکای جنوبی دیدیم در مقابل آمریکا و حالا مهاجمان میستن، همون فرهنگ قراره توی ونزوئلا نهادینه بشه که تا حد زیادی شده و اینها بسیجیش آماده است، میریزن وسط و جنگ رو میبرن به سمت ویتنام جدیدی در مرزهای آمریکا، حالا جایی که به خاک آمریکا دسترسی وجود داره. و در اینجا تهران باید پاسخ بسیاری از سیاستمداران آمریکایی و دادگاه‌های آمریکایی بده. اینجاست که حالا این جبهه اروپا و جبهه ایران یکیش اولویت پیدا میکنه به احتمال بسیار زیاد و برای ونزوئلا یه برنامه جدا دارن، اونم تحلیلش رو جدا میدن. اینها میرن احتمال زیاد اگر جبهه اینور فعال شه میرن برای محاصره ونزوئلا و اون بحث فشار حداکثری که تو ایران بود اونجا هم پیاده کنن که این کشور از داخل دچار فروپاشی بشه. یعنی به نظر میاد بر اساس شواهد جنگ سخت ونزوئلا داره تبدیل میشه به جنگ نرم یا حالا جنگ ترکیبی، انقلاب‌های رنگی، چیزی مثل اون، یا حالا اصطلاح‌های اجتماعی میاد وسط از داخل بریزن. و آمریکایی به این نتیجه رسیدن. نکته مهم از همین اینها مهمتر، اروپا، غرب، آمریکا زمان نداره. زمان اینا به شدت علیه اینها داره میگذره و چین به سرعت داره خودش رو قدرتمند میکنه. بر بخشی از جهات نظامی جلو زده از آمریکا، بسیار هم جلو افتاده. در بخش دریایی اگر بتونه عقب افتادگی خودش رو توی 1 سال 2 سال آینده جبران کنه، نام هواپیمابر داریم میسازه، جنگنده‌های نسل 5 اومده وسط، تمام اون معادلاتی که آمریکا بر ذهن خودش داشت همش به هم میریزه. اینجاست که میبینیم پاکستان چرا اومده داره وحشی بازی در میاره. من توییتش هم انجام دادم. پاکستان تنها کشوری که در 1 سال گذشته به جز چین به تمام همسایگان خودش، با تمام همسایگان خودش درگیر شده، درگیری نظامی داشته. به جز چین با ایران، افغانستان، حالا با تمام همسایگان خودش درگیر بوده، هند. و این درگیری ها نشون دهنده این است که پاکستان به زودی به یک کانون بحران تبدیل میشه و مرزهای شرقی ما باید محکم شه. حالا من این تحلیل طولانی شده، اینجا تمومش میکنم. اگر این تحلیل تا شب بازدیدش خوب باشه، ان شاءالله تحلیل بعدی شب خدمتتون تقدیم میکنم. تشکر میکنم از همه دوستانی که از ما حمایت کردن، خصوصا عزیزانی که در بخش پیپل، آدرسش در بخش توضیحات است، حمایت مالی از ما داشتن. واقعا ممنونم ازتون. حمایت های شما باعث میشه که ما روز به روز پیشرفت کنیم. ان شاءالله به زودی با برنامه‌های تصویری در خدمتتون هستیم. ان شاءالله هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.